سوال ساده از شما دارم. چرا شبا اتفاقات کوچیک بزرگتر به نظر میان؟ نگرانی ها واقعی تر حس میشن؟ جالبه بدونید ذهن شبا خراب نمیشه، اما وارد حالتی میشه اگر نشناسیش میتونه کاملا بر علیهمون باشه. توی ویدیو نمیخوام نصیحتت کنم، امروز میخوام دقیقا بفهمیم چرا این اتفاق تو ذهنمون میفته و چطور میشه بدون جنگ کنترلش کنیم. پس تا آخر ویدیو به همراه من باش که نگاهت به خواب و شب کاملا عوض میشه. سلام، من زهرا. به این کانال خیلی خوش اومدید. تو این کانال در مورد ذهن انسان، روانشناسی و روانشناسی کاربردی صحبت میکنیم، نه حرفای انگیزشیه تو خالی. امروز میخوایم بفهمیم چرا اتفاقات تو ذهن ما میفته. اول که بفهمیم چرا ذهنمون شبا فعال تره. دومین قدم، چطور فکرها تبدیل میشن به بیخوابی. سومیش، عاملی که این وضعیت رو بدتر میکنه. و آخریش، راهکارهایی برای این شرایط و این بیخوابی. پس این ویدیو میدونه کمک بزرگی بهت کنه که بیخوابی داری. بخش اول، شبا تو ذهنمون چیا میگذره. اول اینکه بیان یه سوء تفاهم اصلاح کنیم. بچه، شبا ذهنمون بر علیهمون نیستا، نه نگران نباشید، اما کم دفاع میشه که اولین نشونش کاهش محرک‌های بیرونیه. در طول روز ما تصویر، صدا، تصمیم، ارتباط و مسئولیت داریم. شب که میشه همه اینا کم میشن. مغزمون میره رو حالت پردازش درونی. یعنی چی؟ هر چیزی که در طول روز ما نتونستیم بررسی کنیم، اصلا ببینیم میتونیم حلش کنیم یا نه، شب مثل یه فرست بالا میاد. نشونه دوم، ذهن شبا تحلیلی نیست بلکه هیجانیه. شب زمان حل مسئله نیست، اما زمان تحلیل احساسیه. به خاطر همین نگرانی ما شدیدتر میشن. در کنار اون افکار منفی هم که قانع‌تر به نظر میان. حالا نه چون اینا درستن دارم میگم نه، چون مغزمون رو لحظه خسته است. نشونه آخر، نقش ملاتونین تو رو برای خواب آماده میکنه، اما وقتی که مغز درگیر باشه اثر این هورمون کم میشه. اما مغزمون هنوز مثل یک موتور کار میکنه و این تضاد فوق‌العاده آزاردهنده است. بخش دوم، چرخه خطرناک فکر و بیخوابی. اینجا میرسیم به مهمترین بخش ماجرا که اولیش، چرخه اصلا چه شکلی شکل میگیره، تشکیل میشه، از فکرامون شروع میشه، خوابمون عقب میفته. اصلا بیخوابی زیاد باعث میشه که بیشتر فکر کنی و بدنمون رو حالت هشدار میمونه و مغز این پیامو به ما میده که خطره، هشدار بمون، نخوابی یا. بعدی سیستم عصبی اصلا این وسط چیکار میکنه؟ وقتی فکر زیاد باشه سیستم عصبی سمپاتیک فعاله، یعنی بدن آماده یه بغاز، نخواب. شما هم نمیتونی نگران باشی هم بخوابی. هر چقدر فکر را درگیرتر باشه، زیادتر باشه، بیخوابی هم از ما دورتر میشه. آخریش خطای بزرگ ذهن شبانه. شبا ذهن به ما میگه الان وقت فکر کردنه، اما بچه هم میدونستین بدترین زمان فکر کردن شبا بیشتره تصمیمی که ما شبا میگیریم. به نظر خودمونا، آره به نظر خودمون منطقیه، اما صبح که میشه اصلا نصف میشه این امنیت ها. بخش 3، چه چیزایی ذهن شبانمون رو زیاد میکنه. اولیش سرکوب احساسمون توی روزه. وقتی احساسمون نادیده گرفته بشه به شب تعمیم میشه و به خودمون برمیگرده. بچه ها احساسات حذف نمیشن، فقط زمانشون عوض میشه. دومین مورد، موبایل گوشی، نور صفحه است. نور صفحه به ما اینو میرسونه که ملاتونین سرکوب میشه، همون هورمون خواب، و مغزمون رو حالت بیدار نگه داشته میشه. حتی که حس کنی خوابت میاد،
بازم مغز پیام اشتباه میگیره. آخریش جنگیدن با فکره. هرچی بیشتر بگی من فکر نمی کنم میخوام بخوابم، ذهنت بیشتر فکر میکنه، تحلیل میکنه. ذهن با اجبار آروم نمیشه، اما با امنیت چرا. بخش آخر، چطور ذهنمون رو شبا آروم کنیم. اینجا قرار نیست من به شما نصیحت کنم شما هم گوش بدین، نه. من چند تا راهکاره که با مغزمون سازگاره. که اولین راهکار تخلیه ذهنیه. شما افکارت روی برگه بنویس، نه وقتی اینکه حلش کنی یا نه، فقط برای خالی شدن فضای ذهنت. دومیش تغییر هدف باشه. هدف ما خوابیدن نباشه، هدف ما آرامش باشه. خواب خودش میاد وقتی فشار روی شما نباشه. سومیش پیام امنیت به مغز. نور کم، ریتم تکراری، صدای ثابت، چون مغز عاشق پیش بینی بودنه. آخریش هم پذیرش فکره. فکر میاد، باشه بیاد ببینش، اما دنبالش نکن، بذار بره. فکر ما مثل موج دریا میاد و میره، اما اگر تو سوارش نشی. ذهن شبا دشمن تو نیست، معلومه که نیست، فقط داره با زبون خودش باهات حرف میزنه. باید یاد بگیریم کی باش وارد بحث نشیم، کی بفهمیم چی میخواد. شبا از میدون جنگ تبدیل میشه به آروم ترین شبت. پس تا اینجا فهمیدیم چه اتفاقی افتاد. اگر این ویدیو رو دوست داری حتما لایک و ساب یادت بره. راستی تو کامنت هم بذار که مشکل شما کدوم تکنیکه تا با هم حلش کنیم. تا ویدیو دیگه مراقب خودتون باشید.